سلام دوستان، امروز اومدیم بازار مرکزی آبادان یه گشتی بزنیم. بازار مرکزی آبادان روبروی خیابون دبستان قرار داره. این بازار از یه سمت به بازار ماهی فروشا و از سمت دیگه به بازار شب یا خلیج فارس راه داره. همچنین اطراف این بازار مراکز خرید دیگه هم هستن که میتونید از اونا هم دیدن کنید. با توجه به موقعیت جغرافیایی بازار مرکزی که در حاشیه اروندرود قرار داره، گردشگرای عزیز میتونن علاوه بر خرید از نشستن در پارک ساحلی اروند لذت ببرن. بازار مرکزی 2 طبقه داره و 3 درب ورودی. تو هر طبقه 3 تا راهروی بلند هست و مغازه های زیادی رو اونجا میتونید ببینید. هر چیزی رو که میخواید میتونید تو این بازار پیدا بکنید، از لوازم خانگی تا کیف و کفش و لباس و چیزهای دیگه. از نظر قیمتاش تقریبا مناسب هست و اگه بگردید میتونید اجناس خیلی خوب رو با قیمت مناسب پیدا بکنید. دوستان، اگه دنبال مراکز خرید لوکس آبادان هستید، من از 2 تاشون ویدیو درست کردم، لینکشون رو بالا میذارم. دوستان، حمایت شما واقعا به من انگیزه میده که ویدیوهای بیشتری درست بکنم و ممنون میشم که مثل همیشه با لایک و کامنت من رو حمایت بکنید و دوستانی که کانال من رو عضو نیستن لطفاً کانال من رو سابسکرایب بکنن و نوتیفیکیشن کانال یا همون زنگوله رو روشن بکنن تا به موقع ویدیوهای من رو ببینن.
اینم پارکینگ اختصاصی بازار مرکزی. بیرون بازار مرکزی هم میتونید دستفروش‌ها رو ببینید و در واقع از اونا خرید بکنید.